سلام. جمع کردن نیم موتور پژو داریم. نیم موتوری که موتور XU7 روش سواره. برای جمع کردن رنگ پیستون پژو که رنگا را چا زدیم و این به پیستونا همون دست دوم خودشه، فقط یه دست رنگ عوض کردیم و بوشاشو. بریم برای جمع کردن و جا زدن پیستون داخل بوش و سوار کردن آن روی خودرو. برای جمع کردن رنگ ها روی پیستون یه طرف پرفشاره که خاره یا تاقان که این طرف قرار گرفته پرفشار پیستون قرار داره. رنگ روغنی که طرف گیژمپین قرارش میدیم. رنگی که وسط قرار گرفته کمپرسور دوم شیارش عکس این خاره یا تاقان قرار میدیم، چون فشار روغن طرف این خاره. یه سوراخ هم داره روی شاتون، معلومه که پرفشار روغن اینجاست. پس شیار رنگ را عکس این خار قرار میدیم. کمپرسوری بالا را باز عکس کمپرسوری پایین قرار میدیم. روغن کاریش میکنیم و جمعش میکنیم و داخل بوش قرارش میدیم. با روغن خوب آغشتش میکنیم. رنگا رو تکون بدین روغن کاملا بره جا. زیر رنگ کاملا پر روغن شه. رنگ هم که چیده شدن بگیره قرارش میدیم. با رنگ جمع کن. رنگ پیستون رو جمع میکنیم که به راحتی در بوش قرار بدیم. آماده سوار کردن روی بوش. گیره رو باز میکنیم، داخل بوش کاملا روغن کاریش میکنیم. دو طرف کاملا داخل بوش روغن کاریش. این لبه‌ای که شیار داره با لبه شاتون که این شکل است و این شکل قرار نمیگیره، این شکل قرار میگیره. میزونش میکنیم به آرومه میذاریم تا پیستون جا بره. به همه راه دور تا دور بوش رو تمیزکاری میکنیم که خشک باشه و دوری که اورنگ میفته را ما اورنگ دور بوش 206 میزنیم به خاطر بهتر جمع بودن و زیاد باز نبودن اورنگ. از اورنگ دور بوش 206 استفاده میکنیم. بریم تمیزکاری کنیم و اورنگ را دور بوش ها قرار بدیم و سوار ماشینش. اورنگ های دور بوش رو داریم، تمیزکاریش ها کاملا انجام دادیم. به ایش عنوانی چرب نباشه. اورنگ ها رو جوری نباشه که تاب برداشته باشه، دقیق بدون تاب برداشتن اورنگ سر جاش قرار میدیم. اورنگ 206 به خاطر اینکه خیلی فیت دور تا دور بوشا نگه می‌داره و بازی هیچی نداره. به این شکل اورنگا جا میزنیم. یه طرف هر چهار تا بوشا اورنگشا به همین ترتیب جا میزنیم. مواظب باشین تاب بر نداره. اینم از بوشه
آخر. دور تا دور این بوشه را، یعنی روی این اورنگ را حتما برای این موتور باید با چسب مزدا قشه کنیم، چون ایراد بلوکه سیلندر خوردگی زیاد داره و به خواسته خود مشتری جوشکاری بلوکه سیلندر رو انجام نداد و ما گفتیم میبندیم، مشکل نداره، به خواسته خود مشتری. دلیلش این است که الان روی بلوکه سیلندر نشونه رو میدم، اگر نه دور این اورنگ احتیاج به چسب داریم نیست. بریم برای نشون دادن بلوکه سیلندر و خوردگی آن که ما باید دور تا دور اینا حتما چسبش کنیم. بریم برای دیدن بلوکه سیلندر که خوردگی داره. خوردگی که این بلوکه سیلندر داره معلومه، به خاطر همین چسبکاری اورنگ واجبه. معلومه خوردگی بی نهایت زیادی داره. دور اورنگ ها را با چسب ما قشه کردیم به خاطر خوردگی بلوکه سیلندر و اورنگ هم که زیر چسب ها قرار گرفته. بریم سوارشون کنیم روی خودرو. شماره 1 و 4 اول سوار میکنیم. بریم برای سوار کردن. روغن کاری یاتاقانه انجام بدیم. خاری که روی یاتاقانه طرف داشبورد قرار میگیره، یعنی طرف پشت موتور. بریم شماره 4 اول بزنیم اینجا به این سمت. این شماره 4. دقیقاً این روبروی هم قرار میگیره. شماره 1 هم به همین ترتیب خار طرف داشبورد و جا زدن. به همین ترتیب شماره 2 و 3 هم میزنیم جا. بریم برای بستن کفه های پایین شاتو. بریم شماره 2 و 3 هم بزنیم جا بستن کفه ها. شماره 2 و 3 هم سر جاش قرار دادیم. حتما 4 تا بوشه که قرار دادین 2 تا بوش بند حتما ببندید، چون موقع بستن کفه ها بازی نکنه و اورنگا پارگی پیدا نکنه. این یه مورد دیگه، این لبه ها دقیق روبروی هم قرار بگیره، چون واشر که سوارشر روی اینها قرار میگه. این لبه ها دقیق این طرف و اون طرف دقیق 2 تا موازی هم باشه. این هم نکته مهمی بود که روی این موتور براتون توضیح دادیم. بریم کفه های زیر رو ببندیم و بقیه کلید. کفه شماره 4 داریم یا تاقانش میزنیم جا. خار حتما سمت خودرو قرار بگیره، یعنی سمت داشبورد عکس فیلتر روغن. بریم بزنیم شماره 4 رو ستش کنیم. روغن کارش هم حتما انجام بدیم. 2 تا مهرش ها میبندیم با بوکس 14. کفه رو سر جاش میشونیم و با 4 درجه ما حدوداً 40 بار یا 50 بار بیشتر نباید بکشیم. با بوکس 14 برسونیمش به کف و بعد با 4 درجه محکم سفتش کنیم. به همین ترتیب 4 تا کفه را سر جاش قرار میدیم و محکمش میکنم. میریم برای بستن بقیه اجزای این موتور. کفه ها را کاملا بسته تموم شد. برای بستن اویل پمپ ماشین حتما در روغن قرارش بدیم. با چرخوندن این چرخ دنده فشار روغن از جا به خوبی باید بالا بیاد.
این دست که قرار بدین دست ها با فشار بدید بالا روغن. برای بستن سر جاش یه زنجیر داریم که زنجیر اویل پمپه. اول زنجیر رو سر جاش قرار میگیریم. یه دونه سینی داره که زیر اویل پمپ قرار میگیره. به این شکل قرارش میدیم. 3 عدد پیچ داره که یکیشون طرح بوش داره. این قسمت قرار میگیره که فشار روغن فوق‌العاده زیاده. این پیچ هم بوش داره اینجا قرار میگیره. یه دونه پیچاش دیگه اینجا قرار میگیره. سینی هم میزونش کنیم سر جاش و پیچ دوم هم میبندیم. حتما سینی ها دقیق سر جای خودش قرار. این هم پیچ دوم، این هم بلندتره که این قسمت بسته میشه. با بوکس 11 هر 3 تا پیچ رو محکم صرف میکنم. یه قاب هم داره که روغنکاری این زنجیر رو میکنه این قسمت بسته میشه. بریم برای صرف کردن و قاب بستن قاب اویل پمپ و آخر دست هم بستن کارتر که این هم از آموزش نیم موتور XU7. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. ما را در این کانال حمایت و همراهی کنید. از حمایت شما تشکر فراوانی داریم.